درود دوستان، امیدوارم که خیلی خوب باشه. مجیدم از ABR اکادمی. دارم میرم که بررسی مارلین 7 2023 رو براتون انجام بدم. پس تا ادامه ویدیو رو حتما همراه من باشید چون که بررسی باحالی از ترک مارلین داریم امروز. ترک مارلین 7 با چرخه‌ای که می‌بینید مدل 2023 هستش و مارلین جزو خانواده‌های کوهستان برند ترک هستش و خود مارلین 7 جزو میان رده به بالای خانواده مارلین هستش. فریم این دوچرخه همینطور که می‌بینید آلومینیوم آلفا سیلور دیزاین شده و سایز این فریم میدیم هستش. مارلین سایز بندی های مختلفی رو داره که از سایز اکسترا دبل ایکس اسمال تا دبل ایکس لارج رو پشتیبانی میکنه. سایز میدیم تا دبل ایکس لارجش رو 29 زده و سایز اسمال و اکسترا اسمالش رو 27.5 زده و سایز دبل ایکس اسمالش رو 26 زده و این یکی از اون قابلیت هاست که مارلین به خودش اختصاص داده. سایز رینگ های این دوچرخه 29 هستش. همینطور که میبینید رنگ این مدل مارلین 7 یکی از رنگ های بسیار قشنگ و جالبی هستش. مثل رنگش هم ناوی بلو هستش که قسمت حالت سیلور خود آلومینیوم رو اینجا می‌بینیم و قسمت تقریبا آبی رنگ آبی خیلی تیره که بهش میگن ناوی. سیستم ترمز این دوچرخه تکترو هستش که این مدل تکتروهای جدید میتونم بگم که یکی از ترمزهای تقریبا میان رده خوب هستش. تکتروهای قدیم یک مقداری ایراد و اشکال داشتن توشون که این مدل‌های جدید تکترو دیگه مثل قدیمیشون نیستن و عملکردشون خیلی بهتره. سیستم دنده این دوچرخه دیور 10 سرعته هستش. کاست این دوچرخه از 46 دندونه و 11 دندونه ساپورت میکنه. 46 دندونه برای بزرگترین یا مگارنج و 11 دندونه برای کوچکترین اسپراکت برای این خودرو دیزاین شده و به نظر من این خودرو جواب مسیرهای کوهستانی رو به طور کامل میده. شانزمان این دوچرخه شادو و کلاژ رو با هم داره، یعنی هم شادو کلاس هستش هم کلاژ رو همراه خودش داره. طبق جلوی این دوچرخه برند FSA هستش آلفا درایو و می‌بینید سینی جلوی این دوچرخه 28 دندونه هستش و قاعدتاً این سینی قابلیت حکاک زدن توی جاده رو به خوبی نداره و طراحی شده به صورت کلی برای کوهستان. یعنی اگر شما یه زمانی بخواید با این سینی مسیرهای جاده‌ای رو برین متاسفانه باید بگم که اذیت میشین و دور پاتون خیلی میره بالا به نسبت بقیه همرکاباتون. پس بهتره که اگر این دوچرخه رو می‌خرید بیشتر استفادهتون توی مسیرهای کوهستانی باشه تا مسیرهای آسفالت. یعنی شما اگر بخواید با یه گروه همراه گروه جاده برین قاعدتاً این سینی کوچیک یه مقدار شما رو اذیت می‌کنه چون دور پاتون میبره بالاتر، ولی برای بحث توی کوهستان به نظر من این سایز سینی سایز تقریبا مناسبی هستش. سایز طوقای دوچرخه میستانو هستش و رینگ‌هاش تراگر کاوی هستش که رینگاش آلومینیومی هستش. این مدل از رینگ های آلومینیومی میتونن با نوار تیوبلس کاور بشن و تیوبلس هم ساپورت بکنن، یعنی از بابت تیوبلس شدن هم مشکل نداریم و میتونید این با نوارهایی که مخصوص تیوبلس هست تو رینگ و تیوبلس بکنید و مایع و متریال تیوبلس هم تهیه بکنید و میتونید دوچرخه رو تیوبلسش بکنید. توپی‌های دوچرخه توپی‌های ساچمه‌ای هستن و متاسفانه بولورینگ رو روی این دوچرخه ما نمی‌بینیم. یکی از ضعفاش اینه که بولورینگ نیست و ساچمه هستش. خب ساچمه معایب خودش رو داره ولی خب برای این قیمت دوچرخه فکر می‌کنم که مناسب باشه. حالا هر کسی که بخواد میتونه خودش آپدیتش بکنه و یک لول بالاتر توپی‌های بولورینگی رو روی این چرخ بندازه. هر کسی که بخواد میتونه این کار رو انجام بده. این دوچرخه از کویک ریلیز پشتیبانی میکنه، یعنی شافت نیست و کویک ریلیز هستش و خب نمیتونیم بهش ایراد بگیریم چون اصلا سیستم این دوچرخه همین هستش. حالا شاید بعضی از همرده هاش شافت باشن ولی جزء عیب و ایراد محسوب نمیشه، ولی خب اگر این دوچرخه شافت بود به نظر من بهتر بود و خیلی آپشن‌های بهتری به شما میداد. دو شاخ این دوچرخه راکشاکس جودی هستش و خب این دو شاخ متاسفانه از باد پشتیبانی نمیکنه و فنر هستش و میتونم بگم که یه کوچولو ضعف این سیستم رو میرسونه، ولی خب دیگه به خاطر نسبت قیمتش شرکت فنر انداخته روی این مدل کمک. سمت دیگه کمک قسمت روغنش هست از سیستم ترنکی پشتیبانی میکنه، یعنی قابلیت قفل شدن رو داره و کمک به صورت دستی قفل و آزاد میشه این سیستم روغنش، ولی متاسفانه ریباند رو پشتیبانی نمیکنه و ریباند این مدل دو شاخ فکتوری دیزاین هستش، یعنی اینکه خود شرکت اومده به نسبت فشار پریلود فنر قسمت ریباند سمت روغن رو تنظیم کرده و دیگه بود نداره برای ما
قابل تنظیم نیست که ما بخوایم ریباندش سریعش بکنیم یا ریباند رو کندش بکنیم. و خب یکی دیگه از باگ‌هاش همینه که این دسترسی ریباند رو ما نداریم. ولی در عوض اگر بخوام به نسبت مارلین 6 مقایسش بکنم، مارلین 7 برتری که داره اینی که دو شاخش راکشوکس هستش، ولی مارلین 6 اسارسانتور هستش. خوبی که راکشوکس حداقل این کمک داره اینه که سیستم روغنش قابل سرویس هستش و شما میتونید هر چند وقت یک بار قسمت رو بدی برای شما باز بکنن و سرویس بکنن. ولی متاسفانه توی مارلین 6 ما چنین چیزی نداریم و اگه قسمت روغن خراب بشه قاعدتاً شما باید اون کارتریج رو تعویض بکنی و یه باگ بزرگ برای اسارسانتور هستش. گزینه بعدی که باز دوباره یه برتری داره اینه که وایپرهاش و داستیل‌هاش توی بازار پیدا میشه و شما میتونید تعویضش بکنی اگه هر زمان که نیاز بشه. ولی توی اسارسانتور متاسفانه اینو شما نداری و یه باگ بزرگ هستش که اسارسانتور تو بازار ایران داره. در کل اگه خودم بخوام مقایسه بکنم بین مارلین 7 و مارلین 6 قاعدتاً مارلین 7 رو انتخاب میکنم. درسته یه قیمتش یک مقدار بالاتر هست ولی به خاطر اینکه حداقل کمکش اسارسانتور نیست من مارلین 7 رو انتخاب میکنم و حداقل با کمکش یه مقدار خیالم راحت تره. این دوچرخه همینطور که میبینی از کالیپر دو پیستون تکترو داره استفاده میکنه. کالیپر دو پیستون قاعدتاً برای این دوچرخه کفایت میکنه و نیازی نیست به آپدیت شدنش بگیم حالا کالیپر رو عوض بکنیم و ترمز عوض بکنیم 4 پیستونش بکنیم. به نظر من سیستم دو پیستون برای این دوچرخه کاملا کافی و بس است. دیسک جلویی این دوچرخه استایل 360 هستش و برند خود تکترو و دیسک عقبش هم همینطور که می‌بینید 360 هستش و باز برند تکترو. دیسک جلو و دیسک عقب سایزشون برای این دوچرخه کفایت میکنه و نیازی نیست که دیسک‌ها بزرگتر بشن. ضعفی که این مدل رنگ داره اینکه جای خراش روش میمونه. حالا ببینم میتونم من به شما نشون بدم. ببینید جای خراش یا مثلا این خط بکشید روی این رنگ میمونه و این یکی از ضعفاشه. البته پاک میشه ها ولی رنگ مات روی این چرخ رنگ بسیار عالی هستش ولی یک مقدار این ضعفو داره.